در دل گلهای ارغوان بودی، تو عاشقانه ترین شعر این جهان بودی. اینجا در قرارگاه سفارت حکومت پیشین افغانستان در دوشنبه از 24مین سالگرد شهادت قهرمان ملی افغانستان احمد شاه مسعود، فرمانده نامدار جهاد و مقاومت افغانستان علیه شوروی و حکومت اولی طالبان تجلیل می‌کنند. شماری از نزدیکان مسعود، وزیران حکومت پیشین، نمایندگان مجلس، دیپلمات‌ها، فرهنگیان و مهاجرین و پناهندگان افغانستان جمع آمدند تا در هفته شهید از خدمت‌ها و قربانی‌های این نسل پاسداری کنند. اگر راجع به شخصیت احمدشاه مسعود، ما کسانی که در رکاب ایشان قرار داشتیم هر چقدر صحبت کنیم بسیار کم است. امروز هزاران جلد کتاب در کشورهای مختلف راجع به این شخصیت نوشته شده. امروز در هر یکی از کشورها جوانان، خواهران، مردم افغانستان، اقوام مختلف بدون از اینکه ماه برش انگیزه بده یا کسی برش سمت و سو بده، از پول خود، از امکانات خود استاد میشه و این روز تجلیل میکنه و تصویر زیبای قهرمان ملی را با افتخار و سریع محفل یادبود مسعود در دوشنبه در حال است که با بازگشت دوباره طالبان به قدرت تجلیل شخصیت احمد شاه مسعود در افغانستان قطع شده است. این تصمیم رسما شرح داده نمی شود، ولی برخی از محافل مسعود را نیز یکی از جنگ سالاران می شمارند که در تخریب کابل دست داشته است. طالبان از اول به این شخصیت ضد بودند و مقبره او را نیز ویران کردند، هرچند بعداً مجبور و بازسازی شدند. برخی از نمایندگان حکومت پیشین افغانستان میگویند باید از آرمان شهیدان افغانستان که به خاطر آزادی سرزمین خود جنگیدند حمایت کرد و میراث آنها را که حالا حکومت طالبان در خطر انداخته است حفظ کرد. پس هر جا فکر ظالمانه وجود داشته باشد، استادداری، مقاومت یا به تعبیر عام جنگ واجب است. چون انسان پدیده است آزاد، باید آزاد زیست از آزاد زندگی و اصلاح شدن که به تعبیر دیگر که ما مقاومت بدیم در برابر به اسارت کشیدن انسان فرق است. امسال به فرق از 3 سال گذشته به قدرت رسیدن طالبان، محفل یادبود مسعود و پاسداری از هفته شهید با شکوه‌تر تجلیل شد. در برابر چهره های سیاسی و فرهنگی، دختران دانش آموزی مکتب سامانیان سفارت افغانستان نیز بر پایه عکس و تندیس مسعود گل گذاشتند که در افغانستان با قرار امیر حکومت طالبان در این مکتب برایشان بسته شده است.